درود گرم و جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 21 داستان فریدون با وکیل ضحاک. چو کشور ز ضحاک بودی تهی، یکی مایور بود بسان رهی. که او داشتی تخت گنج و سرای، شگفتی به دل سوزدی کدخدای. ورا کندرو خواندندی به نام، به کندی زدی پیش بیدار گام. به کاخ اندر آمد دوان کندرو، در ایوان یکی تاجور دید نو. نشسته به آرام در پیشگاه، چو سروی بلند از برش گرد ماه. ز یک دست سروی سخی شهرناز، ز دستی دیگر ماه روی ارنواز. همه شهر یکسر پر از لشکرش، کمربستگان صف زده بر درش. نه آسیمه گشت و نه پرسید راز، نیایش کنان رفت و بردش نماز. بر او آفرین کرد که شهریار، همیشه بزی تا بود روزگار. خجستن نشستی تو با فرهی، که هستی سزاوار شاهنشهی. جهان هفت کشور تو را بنده باد، سرت برتر از ابری بارنده باد. فریدون بفرمود تا رفت پیش، بگفت آشکارا همه راز خویش. بفرمود شاه دلاور بدوی، که رو آلتی بزم شاهی بجوی. نبی زار و رامشگران را بخوان، بپیمای جام و بیارای خوان. کسی کو بر آمیش سزای من است، به بزم اندرون دلکشای من است. بیار انجمن کن بر تخت من، چنان چون بود در خوری بخت من. سخنها چو بشنید زو کندرو، بکرد آنچه گفتش جهاندار نو. می روشن آورد و رامشگران، همان در خورش با گهر مهتران. فریدون چو می خورد و رامش گزید، شب کرد جشن چنان چون سزید. چو شد بامدادان روان کندرو، برون آمد از پیش سالار نو. نشست از بر باره راه جوی، سوی شاه ضحاک بنهاد روی. بیامد چو پیش سپهبد رسید، مرو را بگفت آنچه دید و شنید. بدو گفت که شاه گردن کشان، ز برگشتن کارت آمد نشان. سه مردی سرفراز با لشکر، فراز آمدند از دیگر کشور. از این سه یکی کهتر اندر میان، به بالای سرو و به چهری کیان. به سال است کمتر فزونیش بیش، از آن مهتران او نهد پای پیش. یکی گرز دارد چو یک لخت کوه، همه تابد در میان گروه. به اسپ اندر آمد به ایوان شاه، دو پرمایه با او هم ایدون براه. بیامد و تخت کی برنشست، همه بند و نیرنگ تو کرد پس. هر آن کس کی بود اندر ایوان تو، ز مردان مرد و ز دیوان تو. سر از باره یک سر فرو ریخت شان، همی مغز با خون برآمیخت شان. بدو گفت ضحاک شاید بودن، که مهمان بود شاد باید بودن. چنین داد و پاسخ ورا پیش کار، که مهمان ابا گرزه گاوسار. به مردی نشیند در آرام تو، ز تاج و کمر بسترد نام تو. با این خویش آورد ناسپاس،
چنین گر تو مهمان شناسی شناس. بدو گفت ضحاک چندین منال، که مهمان گوستاخ بهتر بفال. چنین داد و پاسخ بدو کند رو، کیاره شنیدم تو پاسخ شنو. گر این نامور هست مهمان تو، چی کار استش در شبستان تو؟ که با خواهران جهاندار جمع، نشیند زند رای بر بیش و کم. به یک دست گیرد رخی شهرناز، به دیگر عقیقی لبی ارنواز. شبی تیرگون خود به ترزین کند، به زیر سر از مشک بالین کند. چی مشک؟ آن دو گیسوی دو ماه تو، که بودند همواره دلخواه تو. برا شوفت ضحاک برسان کرد، شنید این سخن آرزو کرد مرد. به دشنام زیشت و به آواز سخت، به تندی بشورید و با شور و بخت. بدو گفت هرگز تو در خان من، از این پس نباشی نگهبان من. چنین داد و پاسخ ورا پیش کار، که ایدون گمانم من ای شهریار. کز این پس نیابی تو از بخت بحر، به من چون دهی کدخدایی شهر. چو بی بهره باشی زگاهی مهی، مرا کار سازندگی چون دهی. زگاهی بزرگی چو موی از خمیر، برون آمدی مهترا چارگی. چرا بر نسازی همه کار خویش، که هرگز نیامد چنین کار پیش.